وقتی چشاتو وا میکنی میبینی دورو برت یه مش نازن که میزنن توی سرت. پدر و مادرم یه روز دل سرد میشی، چرا شونا میخوام مثل گوسفند باشی. اما من تو رگام خون نسل وحشیه که به اون چیزی که تو داری میگی بی اعتقاد. قصه ای که چیزی به من یاد نداد جز فقر و بدبختی و خیلی ساده. بگم همه چی رو به زوال و فساد، نمونده سلاحی واسمون جز این فریاد. از حرفام ببین حاجی وحشت نکن، ما از دو تا نسل فرق داریم میدونی که چون زیرا میری و زیرو رو همش میکشیم ما نشیدش نمیکشیم. پس گوش کن وقتی فراری 14 سال توک میزنی و دم دستی 7 زیر خواب داری بده. تو هم که خودت حیرون زیر کمری و میدونی خماری تو این زمین بده. پس فتفات دیگه چیه که خودت هم اهلشی و مسببی و آلودش شدی. حاجی منو تو فرق میکنی، من تکبرم اما تو جوجه کشی داری صادر میکنی. حاجی واسه ما دیگه جا نماز آب نکش، حاجی ما آخر خطیم قوتش. حاجی واسه ما دیگه جا نماز آب نکش، حاجی ما آخر خطیم قوتش. حاجی تو که یه من ریشو پشمی وصل تو تسبیح تو دستته که تأثیر داره حتما تو مخ زدن سیغه یا. از چیزی دم بزن که اگه کله خوری بشه اسهال نشه حاجی وده طمع نکن. حاجی تو میدونی چرا تل و کوک و بنگ و شیشه مثل نقل و نبات تو دستمه. حاجی من میدونم نسلمون چطور داره نابود میشه، تو دیگه قلق و غم نکن. میگی دیدید آمریکا باعث بدبختیمونه، دیدید گوشت و مرغ گرونه تقصیر اونه. میگی فقر و فحشا از امسال بوش شد، همه چی درست دست اجنبی تو شد. میگی هرچی اومد سرمون از استکباره، مارد شدیم عمری این یعنی استعماره. زندگی نیستیم بردگی تو استثماره. حاجی نه غربی نه شرقی فقط یه شعار. اما من گشنمه حق هستیم چیه، هنوز سند خونمون گروه واسه یه دیه. خر و اینجوری خر نمیکنن شرمه، هنوز صورت مسیلی های تو گرمه. تو که هموطنی چه گلی به سرم زدی، همون چیزایی هم که داشتم ازم گرفتی. جز این حس سرخوردگی چی به من دادی که همه قوطه بخوریم تو لجن و پلیدی. تو میخواستی دین بدی دنیا رو گرفتی. حاجی بیرو در وایسی بگم حاجی واسه ما دیگه جا نماز آب نکش، حاجی ما آخر خطیم قوتش. حاجی واسه ما دیگه جا نماز آب نکش، حاجی ما آخر خطیم قوتش. حاجی واسه ما دیگه جا نماز آب نکش، حاجی ما آخر خطیم قوتش. حاجی واسه ما دیگه جا نماز آب نکش، حاجی ما آخر خطیم قوتش. آخه نوکرتم تویی که حرم داری، با دافات نماز جماعت به جا میاری. به ما که میرسی چرا تقوا دست خره، ما چمونه چیمون تو حال کردن ازت کمتره. یه زمان تا دست ما رو کردی نصیحت، خوب بذار منم یه بار بکن صحبت. تو که فرق گوشت و انجیر رو نمیدونی، میونه فرق چند تا سوراخ ایرونی. واسه پیتزا سوسمار باید سرو بشه، در از کله پاچ ملق سرونت نمیدونی. ببین ما رو با کی آوردن 13 بده، آخه تو چرا شورت پاد نیست بیپ بده. شایدم تیز بازیه بچه زرنگ، اینجور راحت در میاری و هر جا فرو میکنی. همینجوری 30 سال به دادیم فرصت، یه روز میشه که تو هم باید بدی عاقبت. پس واسه ما دیگه جانماز آب نکش، حاجی ما آخر خطیم قوتش. حاجی واسه ما دیگه جانماز آب نکش، حاجی ما آخر خطیم قوتش. حاجی واسه ما دیگه جانماز آب نکش، حاجی ما آخر خطیم قوتش. حاجی واسه ما دیگه جانماز آب نکش، حاجی ما آخر خطیم قوتش. حاجی واسه ما دیگه جانماز آب نکش، حاجی ما آخر خطیم قوتش.